سلام، به کانال آشپزی با شیدا خوش اومدید. امروز میخوایم با درست کردن این خلال پسته های سبز و خوشگل و با کیفیت از شر خلال پسته که چه عرض کنم باقالی های بی کیفیت و نامرغوب بازاری خلاص بشیم. درست کردنش هم خیلی راحته و یه ترفند داره برای سبز موندنش که داخل ویدیو بهتون میگم. بریم که با هم یاد بگیریم. برای درست کردن خلال پسته باید از پسته تازه استفاده کنیم. پوست پسته رو ازش جدا می‌کنیم. حالا شروع به مغز کردن پسته ها می‌کنیم. به این حالت که می‌بینید پسته ها رو کامل مغز کردیم. داخل قابلمه مورد نظرمون آب میریزیم، پسته هایی رو که مغز کردیم بهش اضافه میکنیم و میذاریم رو شعله گاز که به جوش بیاد. بعد از اینکه به جوش اومد سریع پسته ها رو ازش جدا میکنیم، میریزیم داخل آب و یخ که پسته ها پخته نشه و پختش متوقف بشه. این کار باعث میشه که پسته راحت از پوستش جدا بشه. همطور که میبینید کامل پسته ها رو پوست میگیرم. پسته های خوشگلمون رو پوست گرفتیم. حالا باید خلالشون کنیم. برای خلال کردن نیاز به یه چاقوی تیز داریم و من هر یه دونه پسته رو به 3 قسمت تقسیمش کردم. این مرحله خیلی راحته چون پسته ها تازه است، به راحتی خلال میشه. بعد از اینکه پسته ها رو خلال کردیم میریم برای خشک کردنش. میخوام یه ترفند بهتون یاد بدم که پسته ها بعد از خشک شدن تغییر رنگ نده. نیاز به یه بشقاب چینی داریم که در برابر حرارت مقاوم باشه و نشکنه. پسته ها رو بهش اضافه میکنیم و کاملا داخل بشقابمون پخش میکنیم. پیشنهاد من به شما اینه که اصلا از ظرف فلزی، سینی فلزی یا مسی استفاده نکنی چون پسته ها بهش میچسبه و کارتون سخت میشه. 2/3 قابلمه رو آب پر میکنیم، میذاریم که به جوش بیاد و ظرف پسته رو بهش انتقال میدیم و میذاریم روی قابلمه و اجازه میدیم که خشک بشه. این مرحله حدوداً برای من 40 دقیقه طول کشید، یعنی تایم زیادی هم ازتون نمیگیره. هر از چنگایی هم پسته ها رو جا به جا کنید و زیر و رو کنید که کاملا یک دست خشک بشه. بعد از 40 دقیقه پسته های ما حاضره. همونطور که میبینید اصلا تغییر رنگ نداده و همون رنگی که اول ویدیو دیدید همین الان هم دارید مشاهده میکنید و نیاز به تایم زیاد و زمان زیاد هم نداره. خیلی راحت حاضر میشه و خیلی هم سلامت هستش. دیگه میتونید فصل پسته تازه پسته تهیه کنید و با این روش خلال پسته هاتون رو درست کنید. من همیشه داخل ظرف‌های شیشه‌ای میریزم و داخل فریزر نگهداری میکنم. حالا برای غذاها و دسرها ازش استفاده میکنم و از کیفیت و مرغوب بودنش خیالم راحته. امیدوارم آموزش امروز رو دوست داشته باشید و با لایک و کامنت های قشنگتون به من دلگرمی بدید و منو خوشحال کنید. سابسکرایب هم فراموش نشه.